فصل 5. قانون شفابخش آری. هنگامی که از کنفوسیوس پرسیدند اگر امپراتور چین میشد نخستین عملی که به آن دست میزد چه بود، پاسخ داد دوباره سازی مفهوم دقیق کلمات. او با خبر از اقتدار و نفوذ کلام برای آفرینش مرگ یا درمان، نیک میدانست که با چه دقتی باید واژه‌ها را برگزینند. همه فرهنگ‌ها و تمدن‌ها هم نوا آموخته‌اند کلامت تو را بر مسند قدرت می‌نشاند. کلامتان همواره به یکی از این دو کار سرگرم است: ساختن یا فروپاشیدن، شفا یا کشتن. هر کلامی که بر زبان جاری شود سرشار از نیروی شدید به پیش می‌رود. کلام نیکو از نیروی حیات و سلامت و سعادت آکنده است. جریان زندگی که در شریان شما جاری است تحت تاثیر کلامتان است. هر واژه‌ای که بر زبان می‌آورید در تن شما ثبت می‌شود. کلام شما به جسمتان بدل می‌شود و پیوسته ثمره کلامتان را می‌بلعید. هر اندیشه‌ای که از سرتان می‌گذرد دارای قدرتی ویژه است. هر کلامی که بر زبانتان جاری می‌شود در سراسر جسم شما در یکایک یافته‌ها و یکایک اتم‌های ذهن و هستی و وجودتان امواجی تولید می‌کند. جسمتان همچون دستگاهی دقیق مطیعانه هر اندیشه شما را ثبت می‌کند و صادقانه آن را نشان می‌دهد. جسم ساخته و پرداخته اندیشه‌ها و تابع اندیشه هاست. اندیشه هایتان به جسمتان خوراک می‌رساند و جسمتان خوراکی را که خورده است باز می‌تاباند. عصب‌ها سیم‌هایی هستند که پیام ذهن را به سراسر اندام‌های تن می‌فرستند. چون همه اندام‌های تن با یافته‌های مغز در ارتباط هستند، کلام به زبان آمده را به مغز می‌فرستند. طبیعتاً گفتگو درباره ضعف جسمانی و ناراحتی اعصاب همان ثمرات را تولید می‌کند. گفتگو درباره اینکه کبدتان خوب کار نمی‌کند سبب می‌شود که کبدتان خوب کار نکند. گفتگو درباره اینکه معده‌تان ضعیف است، معده شما را ضعیف می‌کند. گفتگوی متداول میان مردم به علت استفاده از کلمات نادرست به جای تندرستی بیماری می‌آفریند. صحبت درباره بیماری عواملی تجزیه کننده را به حرکت وامی دارد که اگر توسط کلام سازنده خنثی نشوند سرانجام نیرومندترین اندامها را نیز از پا در می‌آورند. کلام مخرب سبب بیماری‌های بیشمار در ذهن و تن و روابط انسان می‌شود. مردمانی که مدام درباره امراض گفتگو می‌کنند بی‌وقفه بیمار می‌شوند. انتقاد سبب روماتیسم می‌شود. کلمات ناهماهنگ و انتقادآمیز خون را مسموم می‌کنند و این سموم در مفاصل رسوب می‌دهند. عدم عفو و بخشایش عمده‌ترین علت بیماری است، زیرا تصلب شرائین می‌آورد و کبد را سخت می‌کنند و به بینایی صدمه می‌زنند. همین که کلامی بر زبان آید، فعل و انفعالی شیمیایی در تن صورت می‌گیرد. به این دلیل جسم می‌تواند از طریق کلام بازسازی و حتی متحول شود. تکرار هر کلام آن کلام را در ذهن مستقر می‌سازد و سبب تأثیر آن در جسم می‌شود. به این دلیل باید کلام نیکوی سرشار از نیروی زندگی و تندرستی و تراوت را تکرار کرد. عبارت تأکیدی اقتدار آری شما برای شفاست. تأکید یعنی مؤکد گردانیدن. هر کلامی که مدام تکرار کنید آن را ذهن و جسمتان مؤکد می‌گرداند. امرسون این نکته را دریافته بود که گفت هر عقیده‌ای بر گوینده‌اش تأثیر می‌گذارد. مؤکد گردانیدن یعنی بیانی قاطعانه و مثبت حتی در برابر ظاهر مخالف امر. با تکرار عبارت‌های تأکیدی مصلحت خدا را عوض نمی‌کنید، زیرا مصلحت خدا نیکی محض است. با تکرار عبارت‌های تأکیدی اندیشه‌های خود را عوض می‌کنید تا بتوانید آن نیکی مطلق را به هر صورتی که خود ادا می‌کنید بپذیرید. وقتی عبارت‌های تأکیدی سرشار از حیات و سلامت و قدرت را تکرار می‌کنید، با وجود ظاهر امر که بیماری است به تندرستی آری می‌گویید و کلامتان همواره متجلی می‌شود. بزرگترین راز شفا این است که تعمداً کلام سازنده بر زبان آورید. کلامی که بوی بیماری ندهد. کشف کردم زمانی که بیماری غیرقابل علاج تشخیص داده می‌شود، زمانی
که ترس و درد و همه امراض ذهن و جسم دست به دست هم می‌دهند، زمانی که از دارو و پزشک کاری ساخته نیست و هیچ مرهمی آسایش نمی‌آورد، ایمان شفا می‌بخشد. در اینجا بیشترین کار را خود بیمار انجام می‌دهد. درون خود را می‌کاود، زیرا می‌خواهد قانون شفا را کشف کند. به جای مرگ به زندگی می‌اندیشد. حیات همه جا هست. به شعور و زندگی در هر یافته می‌اندیشد. در می‌یابد که زندگی فقط نوعی نیروست که باید تحت فرمان شعور آدمی هدایت شود. چگونه با این شعور ارتباط برقرار می‌کنیم؟ از طریق اندیشه‌ها و گفتگویمان. پس می توانیم با شعور و زندگی یکایک اندام‌هایمان گفتگو کنیم تا کار دلخواه ما را به انجام برسانند. می توانیم به کبد خود بگوییم که تنبل نیست و بسیار سالم و فعال و نیرومند است. می توانیم به معده خود بگوییم که ضعیف نیست و سرشار از هوش و انرژی است. می توانیم به ذهن خود بگوییم که از اندیشه هر گونه بیماری پاک شده است و از قدرت لطف و مرحمت بیکران خدا سرشار است و این یعنی تکرار عبارت تأکیدی. حتی تصور بیماری اهانت به جسم و نارواست. حتی اگر شفا به کندی صورت بگیرد نباید دلسرد بشوید. آنقدر به تکرار عبارتهای تأکیدی ادامه بدهید تا اقتدار و تأثیرش را به چشم ببینید. وقتی انسان بی‌وقفه کلام نیکو بر زبان آورد، شعور ذاتی و نهفته در اندام تن او با شتابی افزاینده فعال می شود تا با ایجاد ثمرات مثبت پاسخ گوید. جسم خادم مطیع ذهن و در برابر اندیشه‌ها و کلام آدمی نرم و انعطاف پذیر است. هرگاه کلام انسان تعالی بخش باشد، سرزندگی به بار می‌آورد. با تکرار سنجیده عبارت‌های تأکیدی مربوط به تندرستی، انسان می‌تواند زندگی دلخواه و شادابی و تراوتی را که حق الهی اوست به دست آورد. عبارت‌های تأکیدی خود را به هر کجا بفرستید به همانجا می‌روند. به همین دلیل می توانیم با تکرار عبارتهای تأکیدی برای دیگران موجب تندرستی آنها شویم. ذهن نیمه هوشیار آن افراد به عبارتهای تأکیدی ما که سرشار از کلام سازنده و سلامت‌جا و آکنده از نیروی زندگی است پاسخ مثبت می دهد و رو به بهبود می گذارد. خانم میانسال به محض احساس علائم و عوارض یائسگی دوباره اقتدار تکرار عبارتهای تأکیدی خانمی میانسال به محض احساس علائم و عوارض یائسگی درباره اقتدار تکرار عبارتهای تأکیدی شنید. شبی که جسماً ناراحت بود و درد می‌کشید، بارها به تأکید گفت: سپاس می‌گزارم که اکنون نیروی زندگیم باز می‌گردد. سپاس می‌گزارم که همه اندام‌هایم در نهایت سلامت به کار خود سرگرمند. سپاس می‌گزارم که تندرست و نیرومندم. چندی نگذشت که درد فرو نشست و او خوابید. نظم دیگر بار در تن او استقرار یافت و او این دوران را بی هیچ ناراحتی پشت سر گذاشت. مردی بازرگان دندان دردی داشت که مداوای پزشکی آن را تسکین نمی‌داد. داروهای مسکن فقط او را به حال تهوع می‌انداخت. یک روز که از شدت درد قادر به کار نبود، تصمیم گرفت که در خانه بماند و قدرت شفابخش تکرار عبارتهای تأکیدی را که این اواخر درباره‌اش شنیده بود بیازماید. برای درد و تورم دندانش بارها تکرار کرد: من فرزند نورم. ذهن و تن و امورم نیز اکنون درخشان و تابناک است. قطعا لحظه‌ای که تکرار عبارتهای تأکیدی را آغاز کرد، احساس درخشانی نداشت، اما هر لحظه که می‌گذشت نور بیشتری را در درونش احساس می‌کرد. غروب که شد، درد به کلی از بین رفته و تورم فرو نشسته بود. آن شب پس از چند شب بیخوابی به خوابی آرام فرو رفت و صبح بعد سرحال به کار بازگشت. زن و شوهری که درباره قدرت شفابخش عبارتهای تأکیدی شنیده بودند، تصمیم گرفتند که از آن برای ترک سیگار شوهر که سلامتش را به خطر انداخته بود سود جویند. فکر کردند که اگر زن عبارتهای تأکیدی را تکرار کنند، ذهن نیمه هوشیار مرد آسان‌تر آنها را می‌پذیرد. در نتیجه مرد هر شب دراز می‌کشید و در استراحت عمیق فرو می‌رفت. زن نیز در کنارش می‌نشست و آرام تکرار می‌کرد: تو دیگر به سیگار علاقه نداری. تو دیگر کوچکترین تمایلی به سیگار کشیدن نداری. سیگار برایت جاذبه‌ای ندارد. عادت سیگار کشیدن را از دست داده‌ای. دیگر نمی‌توانی سیگار بکشی. از طعم سیگار نفرت داری. چند روز نگذشته بود که شوهر دیگر نتوانست سیگار بکشد.
رویداد غیرمنتظره دیگر این بود که زن نیز با تکرار عبارتهای تأکیدی برای همسرش علاقه‌اش به سیگار را از دست داد. شب‌های ناشی از تکرار عبارتهای تأکیدی بیشتر به افسانه می‌ماند. در سال 1944 مرد بازرگان جوانی در حال اغما رها شده به حال خود تا بمیرد در بیمارستانی در نیویورک بستری بود. همسرش یک کارت عبارت تأکیدی به دست کنار بالین او می‌نشست و خاموش در دلش تکرار می‌کرد: خدا سلامت توست، تو نمی‌توانی بیمار باشی، خدا نیروی توست، قدرتی سریع و آنی. همسرش بهبود یافت، بعدها الهیات خواند و اکنون در کلیسای خودم خدمت می‌کند. نفوذ نامحدود کلام حقیقتی تازه نیست. انسان بدوی از طریق اوراد عبارت تأکیدی را به کار می‌برد. هرگاه به شفا نیاز داشت، حکیم کلام شفابخش را بر زبان می‌آورد. بابلی‌ها می‌گفتند که کلام یا فرمان است یا وعده‌ای که باید جامه عمل بپوشد و به حقیقت بپیوندد. اقتدار کلام عمده‌ترین آموزش کتب مقدس هندوان باستان است. یونانیان در طول سده‌ها آموختند که کلام جوهری سرشار از اقتدار کیهانی و قادر به هر کار است، ساختن یا از هم فرو پاشیدن. مردمان نژاد زرد از قدیم الایام آموختند که به علت پویایی اصوات هر کلامی که بر زبان می‌آید دارای اقتداری عظیم است. به این دلیل تکرار عبارت‌های تأکیدی امواج نیرومندی تولید می‌کند که در عرصه نامرئی منتشر می‌شود و عمیقاً بر جوهر مادی اثر می‌گذارد. کاهنان مصر باستان از طریق اوراد امواج نیرومندی را تولید می‌کردند که احتقان و انسداد جسم را از میان می‌برد و حتی به طبیعت کمک می‌کرد تا استخوان‌های شکسته یا اندام‌های فرسوده را بازسازی کند. کاهنان می‌دانستند که به یمن اصرار در تکرار اوراد شفابخش می‌توانند بر آن مراکز آگاهی و هوشیاری که در تن آدمی قرار دارند تأثیری عظیم بگذارند و شفای جسمانی پدید آورند و هر روز اقتدار تکرار عبارت‌های تأکیدی را به اثبات می‌رساندند. کتب مصر باستان که داستان آفرینش آنها به سفر پیدایش در کتاب مقدس خودمان شباهت دارد، مکرراً بر نفوذ کلام تأکید ورزیدند. کتب مقدس آنها میگویند جهان زمانی آفریده شد که خدایان آنان فرمان به بودنش دادند. آنها معتقد بودند هر آنچه از دهان آدمی برمیآید انجام میپذیرد و هر آنچه انسان بر زبان آورد متجلی می‌گردد. در کتاب مقدس خودمان نیز مکرراً خاطر نشان شده است که کلام آدمی دارای اقتداری عظیم است. در مزمور 107 می‌خوانیم کلام خود را فرستاده ایشان را شفا بخشید. یوئیل نبی اندرز داد بادا ضعیف بگوید من قوی هستم. سلیمان نیز اغلب از نفوذ کلام سخن می‌گفت. در کتاب امثال می‌خوانیم دل آدمی از میوه دهانش پر می‌شود و از محصول لب‌هایش سیر می‌گردد. موت و حیات در قدرت زبان است. سلیمان در کتاب امثال می‌گوید مرد از میوه دهانش نیکویی را می‌خورد. هر که دهان خود را نگاه دارد جان خویش را محافظت نماید، اما کسی که بیهوده لب‌های خود را بگشاید هلاک خواهد شد. سلیمان در کتاب امثال می‌گوید دل مرد حکیم دهان او را عاقل می‌گرداند و علم را بر لب‌هایش می‌افزاید. سخنان پسندیده مثل شأن عسل است، برای جان شیرین است و برای استخوان‌ها شفادهنده. سلیمان در کتاب امثال میگوید هستند که مثل ضرب شمشیر حرفهای باطل میزنند، اما لب راستگو تا ابد استوار میماند و زبان حکیمان شفا میبخشد. عیسی مسیح هر چه میکرد به یمن کلامش بود، از شفای عاجز و بیمار گرفته تا برخیزاندن مرده و خواباندن طوفان و اطعام جمعیتی عظیم. نیز ندا در داده است که هر آنچه او کرد ما نیز میتوانیم به انجام برسانیم. آیا باب 8 انجیل متی را به خاطر دارید؟ زمانی که یوزباشی به عیسی گفت فقط سخنی بگو و خادم من صحت خواهد یافت. قدرت شفابخش کلام را دریافته بود. پس عیسی به یوزباشی گفت برو، بر وفق ایمانت تو را عطا شود که در ساعت خادم او صحت یافت. چینی‌های باستان معتقد بودند کلام به اندازه‌ای قدرتمند است که اگر مطلبی بر کاغذی نوشته شده باشد، حتی اگر دیگر به درد نخورد، هرگز نباید آن را نابود کرد.
اگر گاه خلوتی در اختیار ندارید تا به صدای بلند عبارتهای تأکیدی خود را تکرار کنید، می توانید آنها را بنویسید. در کلام مکتوب خاصیتی هست که در دل ترس‌ها و نگرانی‌های آدمی نفوذ می‌کند و حال و هوایی سرشار از ایمنی و شادی می‌آفریند و ثمراتی نیکو به بار می‌آورد. بنویسید. می‌خواهید تن شما چه بکند و چگونه باشد. در فاصله کارهای روزانه، همین که فرصتی به دست آوردید، بارها و بارها عبارتهای شفابخش خود را بخوانید. هرگاه توانستید به صدای بلند آنها را بخوانید. اگر اشخاص بیشتری آرمانهای شفابخش خود را می‌نوشتند و در کنج خلوت خود به تنهایی آنها را می‌خواندند، بسیاری از بیماری‌ها شفا می‌یافت. از طریق نوشتن عبارتهای تأکیدی بسی کارها می توانید بکنید. پس هر روز به طور منظم عبارتهای تأکیدی خود را بنویسید. در سنت و اساطیر هند آمده است که صوت، خواه کلام و خواه آواز، دارای تأثیری شگرف و اقتداری عظیم است. بعضی از متخصصان مابعد الطبیعه نیز بر این عقیده‌اند که کلام شفاهی یا آواز اگر عبارتهای تأکیدی به صدای بلند شوند 80% قدرتمندتر از کلام خاموش است. به این دلیل همواره به کسانی که برای مشاوره درباره شفا نظرم می‌آیند تکرار عبارتهای تأکیدی را هم به صورت شفاهی و نیز به صورت کتبی توصیه می‌کنم. عبارتی سرشار از زندگی و تندرستی و شادمانی و سرزندگی را برگزینید و بارها و بارها تکرارش کنید. این عبارت تأکیدی می‌تواند آیه یا وعده‌ای از کتاب مقدس یا هر عبارتی باشد که به شما احساس نیکو و دلپذیر می‌بخشد. اگر در ابتدای امر نمی‌توانستید عبارت خود را باور کنید، اصلاً مهم نیست. اگر نمی‌دانستید چگونه ممکن است آن امر به وقوع بپیوندد، باز هم مهم نیست. اگر مصرانه حتی در مواقعی که پذیرش ذهنی آن عبارتها دشوار می‌نماید، به تکرار عبارتهای تأکیدی خود ادامه می‌دهید، متوجه تأثیر ژرف و اقتدار شگرف آن خواهید شد. هر روز، هر ساعت، هر دقیقه و هر ثانیه عبارتهای تأکیدی خود را تکرار کنید. تکرار مصرانه این عبارتهای شفابخش به اندیشه شما استعلا خواهد بخشید و هرگاه اندیشه‌های شما شادمانه و متعالی باشند، طبیعتاً بر احساسهایتان تاثیر مثبت می‌گذارند. چون ذهن نیمه هوشیار جسم انسان را عوض می‌کند. اگر ذهن نیمه هوشیار عوض شود، جسم نیز خود به خود عوض می‌شود. مسئله مهم این است که عبارتهای تأکیدی مناسب خودتان را پیدا کنید یا بسازید. همیشه می‌توانید از یک مشاور کمک بگیرید. کم کم می‌آموزید چگونه عبارتهای تأکیدی مؤثر و قدرتمند بسازید. برای بیدار کردن اقتدار شفابخش آری در وجودتان اغلب ندا در دهید: بادا همکنون ذهن و تنم از سلامت و تمامیت سرشار باشد.